Звукака, хлопушка в кадре. استقلالیت دولتی برای جوانان شرایطی کامل فراهم آورده است که در ساحه انتخاب کرده خود سطح دانش و کسبیت خود را تکمیل دهند و در پیشرفت جامعه سهم گذارند. در این زمینه سال تا سال صف سینماگران جوان در کشور افزوده همزمان فهرست فیلم‌های وطنی که فراگیر موضوع مختلف میباشند میافزاید. الحال سینماگران جوان همچون کارگردان و فیلمنامه‌نویس و هنرمند و آهنگساز یک سلسله فیلم‌های کوتاه و پرمتراژ را آفریدند که برای بیننده بیشک پسند میباشد. فیلم هنری ریو که الحال به نوارگیری آن ادامه دارد، زندگی دو قشر جامعه را در بر گرفته در خود معماهای زیادی زندگی را انعکاس می‌نماید. کارگردان فیلم یک زمره هنرمندان جوان را در فیلم به همکاری دعوت نموده یک محیط ایجادی را فراهم ساخته است. خیلی که شما دیدید مثل وقتی که من همین فیلمنامه رو می‌نویسم در فیلمنامه اساس میگویم که اول این ایده خوب است، دوم کارگردان، سوم پرودیوسر. اگر کارگردان خوب باشد از طرف اکتور تیار می‌کند، هنرمند تیار می‌کند. اثرآینده‌هایی که در فیلم ما نقش آفریده شدند حاضر بسیار مخلصشون هستن. من همچون کارگردان با آنها کار کرده شدم که برای سراینده نیستم. همون فلان کسی که در فیلم در کار بود من حاضر با آنها کار کرده شدم. صحنه‌های مذکور بازگوی واقعیت جهانی معاصر می باشد و افکاری و تندرستی باشد در محور فیلم قرار گرفته است. از روی فیلمنامه واقعیت، طلبات حیات، حقیقت و هوای و هوس جوانی با هم در برخورد قرار دارند، ولی یک چیز مسلم است که راستی را زوالی نیست. جوانان دارای تفکر و اندیشه سالم همیشه به آینده نظر نیک دارند و صرف نظر از کسبیت و شرایط زندگی به عقیده خود استوارند. در این رابطه همکاری نهادهای گوناگون کشور با این تهیه‌گران جوان نیرو و قوه تازه بخشیده منبع برای آفریدن فیلم‌های نوی بدیعی مساعدت خواهد کرد. اشتراک یک زمره سرایندگان جوان صاحب استعداد در فیلم هنری ریا دلالت بر آن می‌دهد که امروز صف دوستداران سینمای وطنی زیاد گردیده است و این جوانان ایجادکار را از همه لحاظ هوسمند نموده است. کارگردان فیلم سعی بر آن دارد که از استعداد بازیگران هنرمندان جوان شهرام ابوبکر و بختیار قاسموف نه فقط در این فیلم استفاده نماید، بلکه برای ادامه همکاری تصمیم گرفته است که الحال فیلمنامه در همکاری با یکدیگر آماده نماید. ҳамаи кор мушкилот дорад, ҳамаи кор ба осонӣ албатта рӯи даст намеояд. ҳамаи кор қиндӣ худро дорад ва иншоалло ки ояндааш хуб аст. мисол мо боварӣ аз ояндааш дорем ки оянда як чизи хуб мешавад, як филми тоҷикӣ хуб мешавад ва ростӣ ҳар чи ҳунаре ки дорем мисол пешкаши мухлисон мегардад. خب وقتی که سیناری رو کارگردان به شما پیشنهاد کرد شما راضی بودید در اون نقشی که پیشنهاد کرد یا که خودتون نقش رو انتخاب کردید؟ نه راستی رژیسور با ما پیشنهاد کردن ما از کادر از رول راضی هستیم. قربان صابر هنرپیشه خلقی تاجیکستان از فعالیت کارگردان‌های جوان استقبال گرم نموده ابراز می‌دارد که در فیلم سبک و محتوای نو از همه اساسی است. دونستان می‌خوایم که کارگردان مظفر شریف در فیلمی نوبتی خود به شما چی نقش پیشنهاد کرده است؟ خب نقشی همیشه گفتن ممکن باشه جنرال. خب اکنون گپ سر این نیست که مثال ما از روی همه همت کارمان از روی یعنی سمتی که در زندگی داریم اگر گدا هم باشه فرق نداره برای ما. مثال مهم که کار باشه، مهم که محیطی که میریم و زندگی میکنیم اونجا ایجادیات باشه. فیلم ریو سرشار محبت و احساس پاک جوانی بوده. پهلوهای زیادی این ایامی برای انسان بسا مهم را برای بیننده میکشاید.